بسم الله الرحمن الرحیم. فلسفه غرایز، بوده شدگی انسان. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. صفحه 57. 4. خویشتن‌داری. خویشتن‌داری همانطور که از واژه اش پیداست به معنای تن خویش را حراست نمودن و پاس داشتن و مراقبت و خدمت کردن است و تن را از خطرات بیرونی مصون داشتن و حدود تن را رعایت کردن و تن را از مداخله در اموری که برایش مضر است ممانعت نمودن. بدین لحاظ خویشتن‌داری مترادف است با اخلاقیات و اخلاقیات در اینجا معنایش به طور واضح همانا شناخت قوانین و خیر و شر تن است و این قوانین را رعایت نمودن برای در خطر نینداختن تن. در اینجا تن نمیتواند جدای از روان و هر آنچه که در تن است تلقی گردد و خویشتن‌داری یعنی حفظ و رشد سلامت جسم و اعصاب و روان و غرایز و اعضا و جوارح و گفتار و رفتار و حواس و هوش و اراده و اندیشه. خویشتن‌داری در دو جنبه فعل و انفعال قابل ملاحظه است: کردن و نکردن، حرکت و باز ایستادن. پس خویشتن‌داری بیش از هر چیزی مستلزم خویشتن شناسی است و خویشتن شناسی هم مستلزم تجربه خویشتن است. پس انسان در مسیر زندگیش از بدو تولد تا مرگش به تدریج خویشتن شناسی و خویشتن‌داری را تجربه و درک می کند و به کار می بندد. و هر کسی هم در این راه خویشتن شناسی و خویشتن‌داری خاص خود را بر حسب شرایط و امکانات و خصائل خود تجربه می کند. یعنی هر کسی اخلاق تن خود را به تدریج به دست می آورد، از روش تغذیه تا خوابیدن و جماع کردن، تا روش امرار معیشت و روابط اجتماعی، تا روش اندیشیدن و سخن گفتن و تصمیم گرفتن. و در این راستا مسلماً از تجربه و آموزش‌های دیگران هم به طور مستقیم و غیر مستقیم بهره می‌گیرد و به تقلید و تشبیه هم دست می‌زند. و اگر اهل سواد باشد این آموزش و تقلید وسعت بیشتری می‌یابد، از آموزش‌های والدین تا معلمین و دوستان تا آموزش‌های علمی و فنی و مذهبی و طبی. همه اینها در خدمت خویشتن و خویشتن‌داری است. ولی در این حال می‌دانیم و می‌بینیم که آنچه که سلامت نامیده می‌شود اگر مترادف با خوشی باشد بسیار موقتی و کمیاب است. در اینجا تجربه و دانایی و فضیلت از یک سو و صحت و خوشی و آسایش و عزت و لذت در سوی دیگر قرار دارد و رابطه اش بسیار متناقض و عجیب می آید. و به راستی معلوم نیست که به قول نیچه آیا دانش و معرفت درباره خویشتن و جهان خویش بایستی منجر به سلامت و سعادت شود یا نه. فلاسفه و اخلاقیون و معارف مذهبی و نیز دانش مدرن همواره بر این اصل پافشاری نمودند و به غیر از این اصل دلیلی برای حقانیت خود ندارند و کسی هم پیرویشان نمی کند. درس بخوان، عاقل باش، متدین باش، با ادب باش، فعال باش تا به سلامت و سعادت برسی و خوشبخت گردی. اگر این اصل مورد قبول نباشد هیچ آموزش بر حقی نمیتواند بود و یا پیروانی نخواهد داشت. این اصل همه اصول دیگر در زندگی مادی و معنوی بشر است و اصل ارزش ذاتی شناخت و تجربه و تعلیم و تربیت است و اصل کلیه اصول اخلاق و مذهب و دانش و فن. این تنها اصل ذاتی اندیشه است که کسی لب به سخن نمی گشاید مگر بر این اصل پایدار است و نمی تواند که نباشد. و چون این یک پایداری شعاری و بیریشه است لذا همه مبلغان علم و دین ریاکار می شوند. آیا انسان فقط برای خوشبخت بودن و سعادتمند بودن و سالم ماندن خلق شده است؟
اگر چنین است، آیا کسی توانسته است خوشبختی و سعادت و حتی سلامت جسمانی را تعریف کند؟ لااقل برای خودش. اگر سلامت تن یکی از میزانهای سعادت و خوشبختی است که بدون آن ارزشهای دیگر بیخاصیت میمانند، پس چرا انسان بیمار میشود و میمیرد؟ تا بیماری و پیری و سستی و مرگ وجود دارد، چه تعریفی از سلامتی ممکن است و لذا چه تعریفی از سعادت ممکن می آید؟ و لذا آن اصل ذاتی همه اصول عقلی و نقلی و اخلاقی و علمی و دینی و فنی و اجتماعی و اقتصادی و سیاسی و فلسفی زیر سؤال است و اصلا معلوم نیست که چنین اصلی از کجا به بشر القا شده است و از کجا از جانب بشر تا این حد مورد قبول یقینباری قرار گرفته و ملاک زیستن و هر فعل و انفعالی شده است. آیا بدبختی نمیتواند لااقل یکی از دلایل و مقاصد زیستن باشد؟ اگر چنین باشد، به اصل واقعیت زندگی بشر بسیار نزدیکتر است تا خوشبختی، زیرا خوشبختی یک عارضه موقتی و بسیار سطحی است و بدبختی ها بسیار ماندگارتر و مستمرتر و پایدارتر هستند و نیمه دوم عمر را تماما رهبری می کنند. یعنی نیمه ای از عمر که به همراه کمال عقل و علم و تجربه و فضیلت و اخلاق است، به واسطه بدبختی رهبری می شود و بدبختی بستر همه واقعیت نیمه دوم عمر می باشد. بدبختی یک واقعیت است و خوشبختی یک آرمان ناممکن و کودکانه و رمانتیک. و میدانیم هرچه انسانی که شدیدتر بر اساس خوشبخت شدن زندگی و تلاش می کند، سریعتر و شدیدتر بدبخت و ساقط می شود. گویی که خوشبختی نقطه اولیه بدبخت شدن است و میدانیم که اکثریت قریب به اتفاق مردم فقط برای خوشبخت شدن زندگی می کنند، یعنی به عشق بهشت، و این عشق آنها را به جهنم می برد. پس بیاییم حساب شعور و معرفت را از خوشبختی سوا کنیم و نیز حساب فضیلت اخلاقی را از سعادت جدا کنیم تا هر یک را به تنهایی بهتر درک نماییم و حقش را بیابیم. زیرا اگر قرار بود فضیلت اخلاقی و معرفت موجب سعادت در این دنیا میشد، میبایستی بانیان و اسوه‌های آن، یعنی پیامبران و عارفان و علمای بزرگ جهان، مظهر کمال سعادت و سلامت و خوشبختی بر روی زمین می بودند. آیا چنین بودند و یا درست به عکس آن؟ و به همین دلیل اکثر مردمان با این نوع اسوه‌ها ادابت و انکار داشتند و خوشبختی را نقد و بر روی زمین می خواستند، در حالی که آن اسوه‌ها اساساً وعده نسیه و سرخرمن می دادند: خوشبختی اخروی و پس از مرگ. در این دنیا بدبخت باشید تا در جهان دیگر خوشبخت شوید. این بوده است پیام اول و آخر اخلاق و فضیلت و معرفت و علم و مدنیت و حتی تکنولوژی مدرن. تکنولوژی مدرن نیز درست مثل اخلاق قدیم، هرچه که بیشتر وعده هایش دروغ از آب در می آید، بیشتر وعده به آینده بشریت و تاریخ می دهد و برنامه‌های 5 ساله و 10 ساله‌اش به تدریج مبدل به برنامه‌های 100 ساله و 1000 ساله می شود. و این همان راز مدینه‌های فاضله و کمونیسم و بهشت است و جامعه اتوماسیون. هیچ کس همچون نیچه این اصل دروغین را در اخلاق قدیم و تمدن جدید رسوا نکرده است. به نظر می رسد که این اصل مذکور مثل همه ارزش‌های رایج بشری بایستی وارونه شود تا بر حقیقت حیات بشری قرار گیرد و از ریا و رسوایی نجات یابد و بشر را هم از یک فریب کهن و ذاتی برهاند. حق با بدبختی انسان است. فقط بر اساس این اصل نوین است که اخلاق و فضیلت و معرفت و دانش و تجربه و واقعیت زندگی بشر بر پایه آنچه که هست قرار می گیرد و با خودش صادق می شود.
در اینجا و بر اساس این اصل واقعی، خویشتن‌داری که به قصد و انگیزه خوشبختی پدید آمده است مجبور است که یا به کلی نفی گردد و یا مقصد و معنای خود را کاملا معکوس سازد و راه و روش دیگری برگزیند، و یا اینکه بدبختی را به عنوان حق خود پذیرا شود و برای هرچه سریعتر و شدیدتر بدبخت شدن انجام وظیفه کند. واقعیت دیگر این است که حق خوشبختی به خصوص بر اساس فضیلت و معرفت و دانش و فن و سیاست امری مختص با سوادان و علماست و نه بی سوادان و عوام. مردم عامی فقط سعی می کنند که خلأ روزمرگی را پر کنند تا شب فرا رسد و بخوابند و نهایتاً به امید یک خواب بزرگ که همان مرگ است زندگی می کنند. این امید به صورت طبیعی در خون و روانشان جاری است و لذا زندگی را بر آنها میسر می سازد و لذا اشتغال برای مردم عامی مهمترین چیز هاست. اشتغال برای اشتغال. و این راز و روش خویشتن‌داری عامه مردم است که در عصر سواد اجباری و آموزش و اطلاعات همگانی این راه و روش در حال انحلال می باشد و لذا مردم عامی هم دچار وسوسه خوشبختی شده و به جنونهای رنگارنگ کشیده می شوند و از عرصه خوشبختی غریزی خود خارج می شوند و گویی ماجرای آدم و حوا در بهشت تکرار می شود در این دوران مدرن که می‌خواهد خوشبخت شود در حالی که خوشبخت است و لذا این تلاش جنون‌آمیز موجب خروج آنها از بهشت می شود و به عرصه بدبختی واقعی وارد می شوند، زیرا تکنولوژی و اتوماسیون ابزار خوشبختی را از انسان ربوده است، اشتغال را. و زمان آزاد شده عرصه بدبختی و احساس بدبختی انسان گردیده است و می‌دانیم که اخلاقیات و فضیلت و علم و فلسفه و سیاست و همه تئوری‌های خوشبختی برخاسته از آدم‌های بیکار بوده است. این بیکارها یا در دربارها و یا در غارها به این تئوری‌ها رسیدند، فلاسفه و پیامبران. و اینک آن بیکاری به واسطه تکنولوژی به صورت یک امر همگانی در آمده است و جز تخدیر علاج دیگری نمی یابد و امروزه به صورت اصل نخستین خویشتن‌داری در سراسر جهان خودنمایی می کند و گویی این خویشتن‌داری به صورت یک اصل تنازع بقا برای کل این تمدن اجتناب ناپذیر شده است. تخدیر، خودکشی و خود براندازی به روش‌های گوناگون صورت معاصر خویشتن‌داری بشر است. خویشتن‌داری مترادف با خویشتن براندازی شده است. اگر کسی را آرام می‌بینی نشأه است، وگرنه اسلحه به دست مشغول کشتار است. این اصل ذاتی همه تئوری‌های خوشبختی است. همه تئوری‌های خوشبختی از بدبختی آدم‌ها تولید شده است. یعنی همه تئوری‌های خوشبختی منشأ تراژیک دارند و لذا آنگاه که به دست آدم‌های خوشبخت یعنی مردمان میرسد کاربردی کمیک و مسخره می‌یابد. همه مذاهب و ایدئولوژی ها این گونه بودند و همه فلسفه ها و دکترین ها، همه بهشت پردازی ها. این که بدبخت ترین و زجر کشیده ترین و مظلوم ترین و گرسنه ترین و بیکس ترین و مطرود ترین آدم ها کوس انالحق زده اند دال بر حقانیت نظر ماست که حق با بدبختی است. ولی حیرت آورتر و مالی خولیایی است این واقعیت همه جایی که چرا همه نشئگان خوشبختی و خوشبختی پرستان از این بدبخت ترین آدمهای تاریخ پیروی می کنند تا خوشبخت شوند و چرا تئوری های خوشبختی بایستی از سرچشمه بدبختی جاری شود و نیز آیا واقعاً این تئوری های خوشبختی پیروی می شود به واسطه پیروانش؟ و یا اینکه نعل وارونه است و پیروان هر مکتبی تحت شعارهای آن مکتب به مسخ و وارونه سازی آن مکتب پرداختند تا از بدبختی تولید خوشبختی کنند.
آیا این راز مذهب ضد مذهب و مکتب ضد مکتب و خوشبختی ضد خوشبختی نیست؟ بودا شاهزاده‌ای غرق در سعادت و رفاه و خوشبختی بود و از خوشبختیش بیزار شد و برای همیشه از آن گریخت و 40 سال به اندازه همه بدبختی های هندی ها زجر و ریاضت کشید و پیام و اسوه خوشبختی میلیاردها انسان شد. ولی آیا به راستی کسی از پیام او خوشبخت شده و در پیروی از نسخه خوشبختی بودا به خوشبختی رسیده؟ 1 میلیاردر چینی در تبعیت از بودا به غایت چنان بدبختی رسید که تاریخ نظیرش را سراغ ندارد. و آنگاه یک اشرافزاده دیگری به نام مارکس که از گرسنگی او و خانواده‌اش همه مردند، با پیامش به دست کسی به نام مائو موجب نجات آنها گردید. یک اسوه بدبختی دیگری به نام مسیح که حتی نتوانست از تن خودش حراست نماید، مظهر خوشبختی میلیاردها نفر دیگر شد و الی آخر. محمد و خاندانش، یعنی امامان که از فرط گرسنگی به شکم خود سنگ می‌بستند و همه در کمال مطلوبیت به دست یاران خود در نهایت شقاوت کشته شدند، اسوه سعادت میلیاردها انسان دیگر شدند. این بدبختی های کبیری که بزرگترین نسخه های سعادت بشری را در دست داشتند، همه اسوه خویشتنداری بودند و نسخه های خوشبختی آنها هم نسخه های خویشتنداری بود، یعنی نسخه های بدبخت شدن. و این بود که مردم می گفتند کل اگر طبیب بودی سر خود دوا نمودی. اگر این پیامبران و ناجیان راست میگویند که آمده اند که ما را سعادتمند کنند، پس چرا خودشان از همه بدبخت ترند؟ این نوع آیات در قرآن فراوان است، ولی خداوند پاسخی که مردم پسند باشد به این سوالات نداده است. به هر حال این یک معما و مالیخولیایی است که بهتر است خود انسان به آن پاسخ دهد و برای همیشه تکالیف خود را با خودش روشن کند که آیا می‌خواهد خوشبخت باشد یا بدبخت. در تجربه و اندیشه عامه مردم در همه جای تاریخ و خاص امروزه، خوشبختی خلاف خویشتنداری بوده است و مترادف با آزادی بی قید و شرط غرایز. و لذا امروزه دیگر علنا خویشتنداری، حیا و تواضع را عقب ماندگی و بلکه بیماری روانی می دانند و طرف را به روانپزشک می سپارند و یا نهایتاً به دیوان خانه و یا طردش می کنند تا خودش نابود شود و چون این انسانهای مطرود و بیماری به روشهای گوناگونی به سوی انواع خود براندازی می روند. اعتیاد، خودکشی، انقلابیگری و امثالهم، و شاید هم به سوی هیپیگری و درویشیگری و عرفان بروند و چه بسا خود مبدل به یک ناجی شوند و نسخه خوشبختی کل بشریت را صادر کنند. همان بشریتی که آنها را طرد و لعن نمود و دیوانه نامید و محکوم به نابودیشان نمود، محکوم به بدبختی کامل. آیا این نسخه نجات و خوشبختی که از سوی این بدبختان کامل برای بشریت صادر می شود یک نسخه انتقامی و وارونه نیست؟ به هر حال نسخه موفقی است، زیرا بسیاری را تحت تأثیر قرار می دهد و به پیروی می کشاند و پس از عمری پیروی از این نسخه نجات است که به ناگاه احساس می کنند که چه کلاهی سرشان رفته است. یکی از این کلاه‌های مدرن سوسیالیسم بود که نهایتاً کانون اشد ضدیت بر علیه سوسیالیسم گردید و حتی امپریالیسم را روسفید کرد. این یک کلاه سیاسی و بر اساس یک توطئه شیطانی نیست. اگر هم شیطانی است، بایستی در نفس انسان جستجو و فهم شود، و اگر هم توطئه است، بایستی تحت عنوان توطئه‌ای به نام انسان بررسی شود. توطئه اخلاق، توطئه خوشبختی، توطئه فضیلت، توطئه سعادت ابدی، توطئه معرفت و توطئه خویشتنداری.
این توطئه در هر دورانی به رنگ و بوی و مزه و حس و تفسیر خاص و نوینی به فعل و باور می آید و پس از رسوایی در دوره بعدی به واسطه فلسفه و دانش و احساس جدیدتری تبرئه و تطهیر و احیا می گردد و روز از نو روزی از نو. این یک جادوست تا یک توطئه، جادوی اخلاق. بدین ترتیب به وضوح میتوان دید که اخلاقگری بشر که همان خویشتن‌داری اوست اساساً یک غریزه است که بشر از دستش به هیچ وجهی رهایی ندارد، که هم عزت بخش است و هم ذلت آفرین. یک وارده است و مثل هر غریزه‌ای عملکردی خود به خودی و جبری دارد و کل اندیشه و اراده بشری نیز عنصری از این غریزه است و در درون آن و به خدمت جادوی آن است و محصول آن است و به واسطه آن اثبات و یا ابطال می شود، هر بار به همان شدتی که تصدیق و تحمیل می گردد تکذیب و طرد می شود و انسان در تصدیق و تکذیبش به یک میزان به آن مبتلاست و از آن جدا نیست و بدون آن برای خود تعریف و احساسی ندارد. اخلاقیت و انسانیت جدایی ناپذیرند. تلاش برای جدا ساختن حس اخلاقی از حس انسانی منجر به نیهیلیسم بوده است و احساس پوچی و نابودی، و هیچ کس چون نیچه این جداسازی را به سامان نرسانید و غایت آن مکتب اصالت پوچی بود. اصالت قدرت در اندیشه نیچه فقط تلاشی عبث برای فائق آمدن بر این عبث بود و خود نیچه هرگز نسبت به قدرت کمترین احساسی نداشت. قدرت مد نظر نیچه در فلسفه اراده به قدرت همان قدرت پوچی و پوچی قدرت بود و تمامی قدرت اندیشه نیچه از قدرت پوچ کنندگی او می باشد، نشان دادن پوچی ارزش‌هایی که بشر به واسطه آن پوچ شده است. بنابراین نیچه انسان را از اسارت پوچی رهانیده است، از اسارت خویشتن‌داری انسان در مقابل پوچ شدگی خود. نیچه انسان را از خجالت خودش خارج می کند، خجالت پوچ شدگی و پوچی خجالت. ولی خود نیچه به نقل از اطرافیانش از خجولترین زنان هم خجولتر و با حیاتر بود و مظهر کاملی از خویشتن‌داری. آیا این حیرت آور نیست؟ با حیاترین انسان تاریخ جدید غرب شاهرگ حیای تمدن غرب را بریده است و کسی که او را نشناسد یقین می آورد که او در زندگی واقعیش مظهر بی‌حیایی کامل بوده است و این جادوی خویشتن‌داری است. پیامبر و قدیسی که خود را دجال می نامد در حالی که همه دجالان خود را ناجی می خوانند. خویشتن‌داری به عنوان غریزه جادوی غرایز است و نیز معلم و مرشد و مربی غرایز است و حتی عشق و اندیشه و ایمان را هم تحت آموزش خود دارد، هرچند که به ناگاه همه غرایز بر علیه او طغیان نموده و خونش را مباح می کنند و پس از قتلش باز از نوع احیایش می کنند و از وی طلب به مغفرت می نمایند و آزادی را به زنجیر می کشند و به زندان می اندازند. خویشتن‌داری و آزادی عمل به عنوان دو غریزه همچون دو روح از غرایز برمی آید و میل به سلطنت بر غرایز را دارد تا آنها را رهبری نماید. این دو روح متضاد در آن واحد حضور دارند و عمل می کنند. یکی مولد حیات است که به تدریج به ریا می رسد و دومی مولد وقاحت و جسارت و صداقت است که به تدریج به ستم و جنون می انجامد. خویشتن‌داری نفی کننده و توسری زن غرایز است، در حالی که آزادی تأیید کننده و حامی غرایز در ظهور و بروز است. این دو همان کانون دیالکتیک شخصیت و روان بشری هستند که تمامی کردار و اندیشه هایش را در بر میگیرند. نکن و بکن. هر مذهب و مکتبی جز برای حل و مصالحه این تضاد پدید نیامده است و تلاشی و برنامه‌ای و تفسیری که جملگی یک منطق و سرلوحه داشتند. بکن
ولی. و این تلاش برای پیدا کردن حد وسط و خط میانی بین خویشتن‌داری و آزادی است. حد وسطی بین ریاضت محض و توحش، حد وسطی بین خودپرستی و غیر پرستی، حد وسطی بین آری و نه. هر تمدنی محصول چنین تلاش و عملی است، زیرا نه توحش و افسار گسیختگی غرایز تمدن آفرین بوده و نه ریاضت و غارنشینی. و در عین حال تلاش برای یافتن این حد وسط حاصل گریز از آن دو قطب بوده است، محصول نفی صوفی و وحشی، یعنی محصول رویارویی شیخ عطار و آن مغول، رویارویی مسیح و قیصر، رویارویی موسی و فرعون، محمد و ابو سفیان، و در واقع حاصل رویارویی صوفی مطلق یعنی خدا و وحشی مطلق یعنی ابلیس. هر تمدن و مذهب و مکتبی که در تاریخ پدید آمده محصول نفی و گریز از این هر دو بوده است و سنتز دیالکتیکی بوده که تز آن خدا و آنتیتزش ابلیس است. زیرا خدا مظهر مطلق خویشتن‌داری است تا آنجا که تن خود را نیز از میان برده است، و ابلیس مظهر آزادی عمل و ظهور و بروز است و غرایز بشری در آن واحد تحت فرمان این دو قرار دارند. بکن ولی به لحاظ منطقی منشأ دیالکتیک است و به لحاظ غرایز و جسمانیت و اعصاب عرصه یک استهلاک جاودانه تا جنون کامل است. این همان منطقی است که در قلب مذهب میگوید گناه کردن گناه نیست، بلکه توبه نکردن گناه است. این یعنی چه؟ این همان بکن ولی مکن می باشد و این جوهری هر قانون و مکتب و عرفی است، اما ظاهراً مذهبی یا ضد مذهبی، و این جوهری هر نوع تعلیم و تربیتی است و جوهری هر حکمی، و مهمتر از همه اینها جوهری هر فعل و انفعالی در وجود بشر است و جوهری هر کنشی از غرایز. این جوهری انسان بودن انسان است به عنوان حیوانی ویژه و شدید، حیوانی مجنون و درگیر با خودش. این جوهری هر درگیری اجتماعی و سیاسی و اقتصادی نیز هست و جوهری هر عاطفه و عشقی و هر اندیشه و انتخابی. این همان دیالکتیک خویشتن‌داری آزادی است که حیا را مبدل به ریا می کند و صداقت را مبدل به خیانت، و محصولات این دیالکتیک در جهان بیرونی عبارتند از تمدن، دانش، هنر، فن، فرهنگ، جنگ، جنایت، عشق و از همه بارزتر سیاست و قوانین و حکومت. موافق خود بودن و یا بر علیه خود بودن، این است مسئله. جستجوی 1000 ساله بشر برای یافتن نقطه‌ای بین این دو که نقطه تعادل یا عدالت نامیده شده، منجر به چیزی شده که تاریخ و تمدن و فرهنگ و دانش و مذهب و فلسفه و فنون نام دارد. حتی صنعت هم ارزشی نمی یافت اگر در خدمت این جستجو نمی بود، و هیچ یک از این پدیده های مذکور هدف مقصود نیستند، بلکه تنها ابزارهایی برای این جستجو می باشند، حتی مذهب و شریعت. یافتن نقطه‌ای که بین خیش و غیر، که خیش و غیر در آن نقطه کاملا برابر و متعادل باشند، و یا این که در آن نقطه اثری از خیش و غیر نباشد، نه من و نه تو، بلکه فقط او، اویی که در مشهورترین نامش همان هوست یعنی خدا، و در قاموس عرفان اسلامی یعنی امام، انسان کامل که نه خداست و نه بشر، هم خداست و هم بشر، وجود سوم، و یا به قول شمس تبریزی خط سوم، و به قول نیچه ابر انسان، و گویی او همان نقطه مفروض و معتدل است، همان حلقه مفقوده بین خیش و غیر، همان خط محال، همان مطلق موجود، همان ولی بین بکن ولی مکن، هرگزی که امکان پیدا کرده است،
عقل کل جنون بشری و جنون کل عقول بشری. در درجه اول انسان اگر می توانست کل غرایزش را تا بی نهایت جولان می داد و ظاهر می نمود، ولی چون نمی تواند، اگر می توانست کل غرایزش را در خود یکی منهدم می ساخت، ولی چون این را هم نمی تواند، جبران معتدل و متوسط و رام گردیده است. این نیز یک غریزه دیگر است که می توان آن را غریزه تعادل یا عدالت نامید، که علی رغم اراده بشر در وی حضور دارد و بر او فرمان می راند. جبر یا غریزه عدالت. 5. سلطه‌گری. هر یک از غرایز روانی بدون یک یا همه سایر غرایز جسمانی نه معنا و نه انگیزه‌ای دارد و نه زمینه و ابزار عمل. آنچه که تکبر و خودپرستی و خودبرتربینی و سلطه‌گری و تجاوز و ظلم نامیده می شود، که همه غریزه واحدی است، نیز بدون غرایز جسمانی امکان ظهور ندارد و سرچشمه و منبع تغذیه‌ای هم جز غرایز جسمانی ندارد. تکبر در معنای نهاییش در روش و حالت خوردن و خوابیدن و جماع، حرف زدن و کار کردن و بازی نمودن و جلوه‌گری و آداب روابط اجتماعی است که خود را نشان می‌دهد. و این که از میزان تکبر هر فردی هیچ کس جز اعضای خانواده و مخصوصاً همسر آدم خبر ندارد، به دلیل درگیری‌های غریزی می باشد که شاهد بر واکنش‌های غرایز او هستند. و این که هر کسی در حریم خانواده خود کمترین امکان سلطه‌گری را دارد نیز به این دلیل است که اعضای خانواده‌اش بیش از سایرین به ضعف‌های او که جملگی ضعف‌های غرایز او هستند آگاه می‌باشند و او نمی‌تواند سلطه‌گری و برتری جویی و تکبر خود را لباس معنویت و علم و مدیریت و انسانیت و اخلاق و عرفان و عشق و امثالهم بپوشاند. از پادشاهی پرسیدند که چگونه است که سایر پادشاهان در مقابل تو اینقدر خاشع‌اند ولی زنت برایت شلغم هم خورد نمی کند. در پاسخ گفت علتش این است که لخت مرا دیده است. واقعیت این است که انسان باید بداند که یقیناً چه می خواهد از زندگیش، ولی حقیقت این است که هرگز نمی داند. و تکبر و سلطه‌جویی انسان محصول این نادانی و تردید اوست درباره مقصود خودش از زندگی. انسان از خودش چه می‌خواهد؟ این است مسئله. ولی مسئله مقدماتی تر این است که آیا لزوماً انسان باید بداند که از خود چه می‌خواهد؟ ولی واقعیت دیگر این است که انسان در هر مقطعی از زندگی گمان می کند که می داند دقیقاً از خودش چه می خواهد، ولی هرچه که به پیش می رود در داناییش از خودش به تردید می افتد، ولی معمولاً حوصله و یا فرصت آن را ندارد که این سوال را از خود بکند. پس واقعاً من از خودم چه می خواهم؟ چون این سوال را جداً از خود نمی کند و خود را در این تردید عظیم معطل می گذارد و به خودش پشت می کند، تحت سلطه غیر در می آید و سلطه‌جو می شود و ستمگر و متکبر و دیوانه. و دشمن کسی است که از او بپرسد تو واقعاً از خودت چه می خواهی؟ و دوست کسی است که به او بگوید این است آنچه که تو می خواهی. و عاشق کسی می شود که اراده خود را بر وی عملاً تحمل کند، به خصوص این که در تضاد با ارادهش باشد. و این کل ماجرای سلطه و سلطه‌گری و سلطه پذیری انسان است و راه نجاتی ندارد مگر اینکه به آن سؤال پاسخ جامع و قاطع بدهد، و این پاسخ هم یکی بیش نیست که میتواند هم جامع باشد هم قاطع و پایدار و یقین. من از خودم هیچ نمیخواهم. و از اینجا به بعد است که انسان پله پله از نردبان مالی خولیایی کبر و نخوت و سلطه و انکار و حسادت و عداوت پایین می آید و سر جای خودش می نشیند و متواضع می شود،
یعنی هم وضع خود می شود و کافی برای خود. انسان متکبر با زبان حال خود می گوید من برترینم، هرچند که ابزارهای اثبات این برتری را ندارم و چون نمیتواند برتری خود را بر عالم و آدمیان اثبات نماید، لذا از همه متنفر است و همه را تحقیر می کند و چشم دیدن برتری های اثبات شده دیگران را ندارد. او در صدد انتقام از همه است و لااقل از زیر دستان خود انتقامش را می گیرد، از کسانی که به طریقی به او نیازی دارند، و انتقامش این است که آنها را به لجن می کشد تا اگر نمی تواند برتری خود بر آنها را اثبات کند و از آنها اعتراف بگیرد، لااقل آنها را از خودش پست تر نماید. آری، تکبر چیز خوبی نیست و تلخترین و منفورترین صفات است، ولی هیچ کس مال خودش را بد نمی داند و بدون آن احساس بودن نمی کند و دلیلی برای زیستن ندارد و انگیزه‌ای برای هیچ کاری. ولی آنچه که از خود تکبر هولناکتر و مستهلک کننده تر و منفورتر است، ملبس کردن آن به لباس تواضع و محبت و ایثار و خدمت و فضیلت است. آنچه که ریا نامیده می شود تماماً بر مدار چنین تلاشی است که رخ می دهد. تکبر به عنوان یک غریزه ذاتی همزاد غریزه دیگری به نام ریا می باشد که راز به ریاست رسانیدن تکبر است. تکبر به واسطه ریا تحقق می یابد و خود را بر دیگران تحمیل می کند به گونه‌ای مقبولانه. تکبر فقط با سس و ادویه تواضع است که به مصرف می رسد و به مسند حاکمیت می رسد و نیز می داند که جز کودکان را نمی تواند فریفت و دیگران هم اگر چیزی نمی گویند از سر نیاز است و تا رفع نیاز شد انتقام می گیرند و می گویند عجب آدم حقه‌باز و متکبری. تکبر، تواضع، ریا، محبت و امثالهم جملگی به مثابه تکنولوژی غرایز هستند و غرایز به واسطه این فوت و فنها به عرصه ظهور می رسد و ارضا می شود. نگاه کنید که آدمی برای لقمه نان بایستی چه فوت و فنهایی بیاموزد و هنرورزی‌هایی نماید و عشقبازی‌ها و انسانیت نمایی‌ها و فضیلت فروشی‌ها و فلسفه آموزی‌ها و انقلابیگری‌ها. آدمی حتی در عرش عرفان هم در تفسیر عرفانی لقمه نانی است که می‌خورد. عرفان نیز از اول تا به آخرش در گرو نان است و غریزه، ولذا با اجازه شما بایستی عرفان را هم یکی از تکنولوژی های غرایز دانست و یا غریزه متعالی به جای حکمت متعالیه آقای ملا صدرا. عرفان در عوام به صورت خرافه پرستی متواضع و در علما به صورت خرافه پرستی مفتخرانه حضور دارد. عوام لااقل نان خود را که می‌خورد منتی بر خدا نمی‌گذارد و بلکه منتی می‌کشند، ولی علما بر خدا منت می‌نهند که دارند نانش را می‌خورند. تکبر بشر پایانی ندارد و احمق است آن که می‌پندارد که می‌شود تکبر را در نفس نابود کرد و یا حتی اندکی تخفیف داد. فقط مجاری کبر است که متفاوت است. تکبر به عنوان غریزه از آن غرایزی است که از بدو تولد تا لب گور ادامه دارد و شاید هیچ غریزه دیگری عمری به این طولانی و مستمر نداشته باشد. تکبر به بیان دیگر همان طلبکاری انسان است. از چه کسی؟ از خدا و یا از خودش؟ ولی در وادی عمل فقط این طلبکاری در رابطه با سایر انسان هاست که بروز می کند. از غیر، از والدین شروع می شود و نهایتاً به خدا می رسد. ولی حقیقت امر چنین نیست که انسان از خودش طلبکار است، ولی مسئله این است که هرگز نرخ این مطالبه اش معلوم نیست و یا جنس آن و یا نام آن چیز مطلوب. انسان از خودش خدا را می خواهد، خداییت خود را، خود خدا را، خدای خود را.
به میزانی که انسان خدا را نمی شناسد، طلب خود از خودش را هم نمی داند که چیست، و این راز تکبر است. و این است که در حقیقت تکبر انسان نسبت به خودش می باشد گویی که انسان از خودش قهر است، از اینکه چرا نمی تواند طلبش را بستاند از خودش. این مطالبات در وادی ظهور و بروز غرایز مدنی و بخشی از عمر را به خود مشغول می سازد و آدمی می پندارد که این همان مطالبات است، ولی به تدریج می بیند که طلب او خیلی بیشتر از این چیز هاست. در اینجا حرص و ولع بی پایان آدمی به عنوان غرایز دیگری قابل فهم می آید که حاصل اشباع نشدن غرایز است که به عنوان غرایز ثانوی که همان غرایز روانی هستند پدیدار می شوند. شاید اراده به قدرت در فلسفه نیچه از این دیدگاه مفهومتر و مقبولتر آید که منشأ تمام تکبر و ریاکاری بشر محسوب می گردد. اراده به قدرتی بی پایان و جهانگیر و خدایگونه و ناتوانی محض در مقابل این اراده‌ای که از اعماق ذات غرایز می جوشد موجب تکبر و نخوت و ریا و ادابت‌های بشر است، به خصوص در رابطه با کسانی که می پندارد که به قدرتی رسیدند، حالان که اتفاقاً قدرتمندان بزرگ بیش از سایرین به ضعف و پوچی خود در مقابل قدرتی که بر روی آنها افتاده است اعتراف دارند. در اینجا حتی قدرت مادی و سیاسی و نظامی و علمی و فنی هم به عنوان غریزه کاملاً محسوس می شود. یک وارده، یک جبر که به همان میزانی که ارضا کننده و لذیذ است مستهلک کننده و عذاب آور است، مثل هر غریزه دیگری. باید درک کنیم که قوی و قدرتمند بودن متفاوت از مبتلا به قدرت بودن است، مثل فرق قدرت بدنی و چاقی، مثل فرق غنی و ثروتمند بودن، مثل فرق عالم بودن و علم داشتن، مثل فرق بودن و داشتن، مثل فرق پزشک بودن و سالم بودن، مثل فرق دینی بودن و دینداری، مثل فرق بودن و تظاهر به بودن، مثل فرق هستن و بایستن. و غرایز هستنی به سوی بایستن می باشند و این همان سوی تکبر و عرصه آن است که گاه به نفی و ضدیت با خود غرایز تبدیل می شود و تقدس و زهدگرایی عاید می گردد که البته عمری اندک دارد، ولی تجربه و گزارش اجتناب ناپذیر است از برای کسی که شهامت خود آزمایی دارد و نسبت به خودش در نزد خودش رذل نمی آید و تکبر خود را می آزماید و از روبرو ملاقات می کند تا لااقل از شدت ریا بکاهد و قوه کبریاییش را هضم و نشخوار کند تا روی دلش نماند و رنجور و دیوانه اش نسازد. تکبر یبوست آور است، هم جسمن و هم روحن، و اما آنگاه که به ریا و ریاست می گراید اسهال می آورد و استفراغ. تکبر مرضی است که علاجی جز خودشناسی و خود آزمایی ندارد، خود آزمایی در خیش و نه دیگران. رذل این مزیت را بر بسیاری دارد که میان حال و متوسط نیست و ابله هم این مزیت را بر ما عقلا داراست که از دیدار میان حالان رنجور نمی شود. پس رذالت و بلاهت باید توسعه و شدت یابد. نیچه اگر جز همین جمله چیز دیگری نمی نوشت تمام حرفش را زده بود. او با این سخن کل اخلاق و فضیلت و معرفت را به زیر سوال میبرد تا بگوید ای همه فلاسفه، بیایید دست از حق جویی بردارید و اول حق غرایز را معلوم کنید، آسمان را رها کنید و کمی هم روی زمین راه بروید. برکلی می گفت که ذهن انسان مقدم و برتر از واقعیت بیرونی جهان و بلکه خالق آن است. کانت می گفت که واقعیت بیرونی جهان برتر و عظیمتر از آن است که ذهن انسان حقیقت نهاییش را درک کند و هگل می گفت فکر همان واقعیت است. و اما نیچه به قول سعدی می گفت
بند شلوار سعدیا بگشا، مار یک چشم را تماشا کن. مسئله این است که کسی گویا لحظه‌ای به اعضا و جوارح خود گوش نداده تا بشنود که چه میگویند. این بی‌معرفتی و جهل نیز از محصولات تکبر به عنوان غریزه است و لذا میتوان جهل را هم به عنوان غریزه ثالثه دانست که انسان اسیرش میباشد و مثل هر غریزه دیگری هم از خیر و هم از شرش برخوردار است. انسان به واسطه چیزهایی امکان حیات دارد که از آنها شرم می کند و عار دارد و منکرشان می باشد. آیا این خود غرایز جسمانی و ارگانهای غریزی هستند که به طور اسرارآمیزی هوش انسان را از سوی خود منحرف می سازند تا انسان دربارشان جاهل بماند و با آنها ریا کند و در حقشان ستم نماید؟ در احادیث اسلامی آمده است و نیز در قرآن که در قیامت کبری و روز حساب و کتاب از همه اعضای بدن سؤال می شود و از آنها شهادت و گواهی طلب می شود تا درباره ستمی که انسان در حقشان روا داشته اعلان جرم نمایند و انسان از این بابت مجازات می شود. این یک منطق نیچه‌ای می باشد و اگر نیچه قرآن و احادیث اسلامی را خوانده بود اسماً هم مسلمان می شد. تکبر انسان درباره تنش منشأ همه تکبر هاست. باز به قول نیچه اگر انسان پایین تنه نمی داشت در خدا بودن خود شکی نمی کرد. و تکبر انسان درباره تن و مخصوصاً پایین تنش منشأ تکبر اوست که همان منشأ کفر او نسبت به خالق است که چرا به او تن و مخصوصاً پایین تنه داده که نتواند ادعای خدایی کند. غافل از این که همین پایین تنه اگر نمی بود حتی ایده خدا هم نمی بود که انسان بخواهد خدا شود. حتی انسانی نمی بود. اگر خودشناسی به خداشناسی میرسد منظور از خود چیست؟ ارکان و علت و ظرف و محتوای خود تماماً غرایز هستند. پس غریزه جنسی را شناختن به خداشناسی نزدیکتر است تا فلسفه لاهوت و ملکوت و جن و شیطان و هیولا و پیغمبر شناسی و آسمان شناسی و فقه و تفسیر و کیمیا و جفر و حکمت متعالیه. این به اصطلاح معارف علمی و دینی و فلسفی همه محصول تکبر و انکار تن انسان هستند، محصول انسان نشناسی و فریبکاری. حقاً که اینها معارف ابلیسی هستند و خدا رحمت کند شیخ بهایی را در دوران پیریش که فلسفه و حدیث و طب و فقه و هندسه و نجوم را سنگی نامید که ابلیسی ما تحت خود را با آن پاک کرده است. زیرا تکبر اول صفت ابلیس در لعنت شدگیش می باشد و ابلیس رسالتی ندارد مگر اینکه حواس انسان را درباره شناخت خود پرت کند تا به حق خلقت خیش نرسد. پس آنچه که قداست نامیده می شود که محصول انکار غرایز است همان ابلیسیت انسان است و خدای چنین قداستی البته خود ابلیس است که بشر را نسبت به کالبد بشریش که همان عرش خلافت خداست کافر کرده است، زیرا تنها علت مخالفت ابلیس با خدا این بود که خدا میخواست آدم را جانشین خود نماید. و نیز ابلیسیت غرایز جنبه عظیمی از غرایز است که اکثریت بشر مبتلا به همین جنبه اش می باشد و لذا مسلط ترین جنبه آن است. و حتی ابلیس به عنوان یک غریزه روانی که در اکثریت بشر همه غرایز جسمانی و روانی را تحت فرمان خود دارد. اندیشه و عشق و احساس و ایمان ابلیس و خوردن و جماع و کار کردن ابلیسی و فلسفه و هنر و تکنولوژی ابلیسی و تمدن ابلیسی و واقعیت ابلیسی و اخلاق و مذهب ابلیسی و خدای ابلیسی و نهایتاً تن ابلیسی.
انسانی که عاشق نیست ولی تظاهر به عشق می کند و انسانی که واقعا عاشق است و عشقش را منکر می شود. دو نوع تکبر و دو نوع ریا در این دو ماجرا عیان است. احساس گناه در قبال وجود داشتن، در قبال تن. این احساس منشأ تکبر و انکار خویشتن است، منشأ هر جهلی و هر ستمی. این احساس از عوام تا عارف به درجات و کیفیات گوناگونی همواره وجود داشته است. عارفان بزرگ اسلامی از تهمت هستی خود دم میزنند و راه نجات را رهایی از این تهمتی میدانند که خود بر خود زده اند: داغ هستی، ننگ هستی، گناه هستی، ناتوانی از هستن. و در اینجا بایستی از غریزه‌ای نام برد به نام غریزه هستی. و گناه غرایز دیگر از بابت آن است که انسان به واسطه آنها هستیش را درک می کند. و نیز بایستی از غریزه‌ای نام برد به نام غریزه نیستی. این غریزه نیز از عامی تا عارف به درجات و کیفیتی متفاوت حضور و بروز دارد که عارف در کمالش کل غریزه هستیش را تحویل غریزه نیستیش می دهد و به مقام فنا می رسد و از گناه می رهد. در اینجا می توان حتی مظلومیت و معصومیت غریزه تکبر را به عنوان ملعونترین غرایز بشری درک کرد، تا آنجا که ابلیس را هم تبرئه نمود. همانطور که عرفا در مقام فنا به تبرئه ابلیس می پردازند و از این بابت به دست فقها و مردم لعنت و محکوم به مرگ می شوند. روان انسان همان غرایز روان شده و به جوش آمده در تن و جان هستند که میل به خروج دارند، میل به جهش، میل به جهانده شدن تا جهان شوند. تکبر به عنوان یک غریزه به این معناست که من بسیار برتر از اینی که هستم می باشم. این احساس و اندیشه به لحاظی روح حاکم بر سایر غرایز روانی می باشد که البته برخاسته از غرایز جسمانی است و مخاطب این احساس و ادعای غریزی نیز غرایز جسمانی و بلکه کل جسم من است، یعنی من برتر از تن خود هستم. به لحاظی همه تلاش‌های بشری برای اثبات این ادعا، یعنی برای ارضای غریزه کبر است که در همه لحظات زندگی انسان حضور دارد، در حالی که سایر غرایز روانی و جسمانی تا این حد حضوری مستمراً فعال ندارند. بنابراین همه غرایز جسمانی و روانی انسان در خدمت ارضای غریزه تکبر می باشند، در عین حال که اساس و مدعیان این غریزه نیز هستند. و حالا بهتر میتوان فهمید که اساساً به واسطه غریزه تکبر است که غرایز روانی از غرایز جسمانی پدید می آیند. مثلا ادعای عشق در رابطه با نیاز جنسی فقط پاسخگوی تکبر انسان است که مپندار که من نیازمندم، بلکه عاشقم. پس باید گفت که کل معرفت و هنر بشر برای ارضای سالم هر غریزه‌ای نهایتاً بایستی به ارضای غریزه تکبر منجر شود، وگرنه هیچ غریزه‌ای به سلامت و رضایتی نمی رسد. پس ارضای غریزه تکبر به عنوان اجتناب ناپذیرترین غرایز بشر مستلزم عالی ترین حد معرفت و توان روحی می باشد و امر به غایت وجودی و واجب است و انکار و سرکوب آن به شدیدترین امراض غریزی و روانی منجر می شود که موفقترین نوع بیمارگونه‌اش تولید یک خر مقدس رنجور است که از فرط تکبری متلاشی شده، لباس تواضع و تقوا پوشیده و حالان که چیزی جز یک دیو مریض بیش نیست. چون انسان ذاتاً بسیار عالی‌تر از آن چیزی است که هست و بروز می کند، پس بایستی بتواند این گوهره و امر ذاتی را محقق سازد، آن هم در نزد خود و در چشم خودش، نه دیگران.
و تا موفق به این امر نشده است رنجور و ظالم است و ریاکار. یعنی انسان باید بتواند خدا را از خود آشکار سازد و این است تنها کار انسانی انسان.